کربلا می‌گذرد، روشنی و شعله‌های نورانیتش جلوه به شکوهی بیشتر می‌کند، همینه. چون دانشگاه انسانسازی است. کربلا یک نمایشگاهی است که متاعهای گوناگون و درد بخوری برای هر کسی و هر نسلی و هر قشری و هر طایفه با خود دارد. اگر شما به نمایشگاه و دانشگاه کربلا خوب بنگرید، میبینید هم جوان میتواند از این دانشکده الهی متاع خودش را برای خودش بردارد، چون هم سن و سال جوانان عزیز که اکثر جمعیت اینجا را تشکیل میدهند علی اکبر حسین است. این نماد تجسم و شکوه جوانگرایی. شما ببینید در وجود علی اکبر، ادب علی اکبر را، شجاعت علی اکبر را، نزاکت علی اکبر را، اخلاق علی اکبر را، نماز علی اکبر را و تمام مسائلی که یک جوان دینی و الهی پسند با خود داشته باشد در وجود علی اکبر و بهترین شکل ممکن موج می‌زند. این الگوی برای جوانان. برای عزیزان سالخورده تر ما نیز حبیب ابن مظاهر را داریم، شخص وجود نازنین حسین ابن علی را داریم که هر قدر بر جمالش، بر کمالش، بر فطرت و بصیرتش نگاه بیندازی، صفت الهی در او موج میزند. این الگویی است برای عزیزانی که پا به سن گذاشته. و اگر به خردترها بنگرید، به فرزندان حسن ابن علی که در کربلا به شهادت رسیدند، به حضرت قاسم نوجوان بهترین صفت انسانی و الهی در وجود این فرزندان زینب و فرزندان حسن ابن علی تبلور دارد و موج می‌زند. باز هم پله پایین تر بیا، بر یک طفل شیرخوار و یک گهواره نگاه بنداز. وجود نازنین علی اصغر حسین موج می‌زند که امروز نه تنها یک کودک است، نه یک کودک گهواره خوابه و نه تنها یک کودک بغلی است، بلکه کودکی است که دستگیر دیگران، شفاعتگر باب الحوائج. این در بخش برادران. اما خواهران محترم، خواهران عزیز و گرامی، برای شما هم کربلا درس‌ها و عبرت‌های زیادی با خود دارد. وجود اهل بیت نازنین حسین ابن علی، خواهر نازدانش پیامبر انقلاب کربلا حضرت زینب سلام الله علیها، بانوی کریمه دو عالم که تمام تبلورهای صفات انسانی الهی در وجودش موج میزند.
از عفت زینب گرفته تا شجاعت زینب، تا متانت زینب، تا نماز شب زینب و تا حجاب و کرامت زینب. ما به عنوان پیروان مکتب تشیع تنها حسین ابن علی را نداریم، معتقد به 14 معصوم و 12 امام. اما سؤال اصلی ماند و اون این بود که چرا داستان کربلا، حادثه کربلا، حادثه‌ای که امروز شکوهش از زمان خودش روشن‌تره، چرا با خاموشی نمی‌داند؟ چند تا دلیل وجود داره. امامان نوری واحدن، نمی توانیم امام را از امام دیگر برتری بدیم. همه در یک سنخند، همه از یک نورند. اما در قضیه کربلا ویژگی هایی است که داستان کربلا را، حادثه کربلا را خیلی برجسته از دیگر داستان ها و حادثه ها کرده. صلوات ختم کنید. یکیش سفارشات پیامبران الهی، پیامبر گرامی اسلام، ائمه هدا بر ذکر توسل و یادکرد کربلا داره. سفارشاتی را که خدمت عزیزان عرض می کنم مختص به پیامبر گرامی اسلام نیست، مختص به حضرت علی علیه السلام نیست، مختص به حسن ابن علی و زین العابدین علیهم السلام نیست، خیلی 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 فراتر از عصر خودش هست. تا هنوز داستانی کربلا شکل نگرفته. حسین ابن علی پا به دنیا نگذاشته است، توصیه های مختلف بر یادکرد حسین ابن علی و حادثه عاشورا در تاریخ ذکر شده است. داستان حضرت ابراهیم، پیامبری عزیز و گرامی خداوند که روز از سرزمین کربلا عبور می کند، پاش به جای گیر می کند، می افتد، مقدار سر مبارکش می شکند، خون جاری میشه. قطعا در میان ما و شما طبق روال اگر کسی یک بلای مصیبتی گرفتاری براش پیش بیاد و این فکر میافتد شاید کاری کرده باشم، درست مواظب نبودم، گناهی کردم، خطایی کردم که این بلا سرم آمد. ابراهیم همین چیز در ذهنش خطور می کند، رو به آسمان می کند، خدایا من مرتکب اشتباهی شدم. ندا می آید یا ابراهیم، نه، مرتکب هیچ اشتباهی نگردیده ای که این تاوان اشتباه باشد. پس خداوند این چی بود؟ میگن اینجا خاک کربلاست، اینجا خاک مقدسی است
که بعداً از نسل آخرین پیامبر گرامی اسلام، آخرین پیامبر الهی که پیامبر گرامی اسلام هست، نسلی برمیخیزد به نام حسین ابن علی و در همین سرزمین شقی ترین آدمهای دنیا او و یارانش را از دم تیغ می‌گذراند. این حادثه را برای آفریدم تا متوجه باشی این چی سرزمینی است. ببینید این از نمونه پیامبرش. حضرت علی علیه السلام یک زمان از جنگ صفین برمیگشت، رسید به خاک کربلا. تا هنوز داستان کربلا شکل نگرفته. وقتی اینجا رسید ایستاد، خاک کربلا را برداشت، بویید، بوسید و بر صورتش گذاشت. حضرت علی علیه السلام، علیه که نه تنها شیعه و سنی، نه تنها همه آزاده های دنیا بر